با صنعتی افزونگری، با لفظ شیرینی دری، با شعر و هم بیت و غزل، شیرین ترین پند و مثل ما را تبابت می کند، ما را تبابت می کند. با صحبتی دل جای خود، با صحبتی دل جای خود، با خصلتی نیکای خود، عشق به ما جانان طبیب، هم یاور و بر ما حبیب، ما را تبابت می کند، ما را تبابت می کند، ما را تبابت می کند، ما را تبابت می کند. در دستمی بیمار برد، حمیلت و آزار برد. در دستمی بیمار برد، حمیلت و آزار برد. زیر شما بر ما ضرور، ملا ظهور ملا ظهور. زیر شما بر ما ضرور، ملا ظهور ملا ظهور. زیر شما بر ما ضرور، ملا ظهور ملا ظهور. رحمت کلام سلامت باشید. اینجا آدمایی که تبریک کردن باشید من بر میثاق که من کار کرده بودم شهر خان دارم اینجا. برای که ما 2 ساعت وقت تاکی بودن تا ساعت 4 خیلی 15 دقیقه دوام میتیم. کسی که یکم چی گفتنی باشد مرحمت میکروفون. سلام علیکم، درود به همه شما عزیزان دل. واقعا استاد من خیلی دوست می‌دارم. 3 بار من پیش استاد آمدم. وقتی که دخترچه من صنف 2 میخواند نزد دکتر بردم، گفتن که دلش میزند، کمتر زودتر میزند و من استاد از آن میشناختم که دلش دک دک مثل دل حافظ و نیم، مثل دل دیگران. دل دخترم کمی تپشش بیشتر بود و استاد ما از کجا میشناختم؟ از اون که استاد شاعر بودن. ما استاد همچون شاعر میشناختم و گفتن که طبیب هم هستن و من گفتم که اون وقت طبیبای نو بسیار پیدا شده بودن، ولی من استاد از همه ترجیح کرد، از همه ترجیح گذاشتم، بالا گذاشتم، نزدشان شهلوی بردم. وقتی که شهلوی بردم استاد دیدن هم تو دستشون بالای طرف شهلا کردن و من در نزد شهلا ایستاده بودم. من قریب پشتکی میغلطیدم و باور کردم که واقعا استاد یک هنری خیلی یک معجزه‌ای دارن، یک اعجازی دارن و دخترچه من چند بار به نزد اینا آمدن و با گفت خودشون گیپنوز کردن و شکرانه که تشکر استاد. شهلا دیگر دردی از دلش دیگر نمیگوید، یگان بار که دلم درد میکند تشکر. و بار دوم وقتی که در این روزهای بیدادی بود پدر من گم شدن و من 1.5 سالی در روز پدر کفتم. وقتی که من پدرم میجستم پای لوچ و سر لوچ در قلپیسته و در نمیدونم در فخرآباد و در کیم کجاها پدر میجستم و خیلی اعصابم ویران شده بود. نزد استاد رفتم دیگر پایهام سخت درد میکردن، چون که خیلی تصور کنید که از اینجا تا ورزو پیاده میرفتم، از یعنی که همین تپه های تاجیکستانی همین، یعنی که همین نزد دوشنبه همش گشته بودم در جستجوی پدر و نزد استاد رفتم و من شب تا روزا خواب نمیرفتم. 6 ماه پایم درد میکرد راستی. انا خودم سیاه هستم، باز داروهای آنالژی میخوردم، نمیدونم داروهایی که یعنی که درد کمتر بو میکنن، سیاه شده بودم. خودم از خودم میگریختم از بیزیدی من. خلاصه که نزد استاد رفتم
باز استاد درد من شفا بخشیدن. تشکر استاد برای همین دستی نیکتان، برای همین دستی گرمتان، برای بودنتان. سلامت باشید. من امروز از کامیابی های شما طریق اینترنت هم شناس هستم، طریق کتاباتون که اون روز برای من کتاب دادید. واقعا هم کتاب چی بود؟ استوکیم چی؟ 100 درد و 100 دوا. من همون هر روز یک بار ورق میزنم و کاملا باوری دارم که استاد از هنری، از طبابتم، از شعرم، از در همه چی موفق هستند. برای استاد امروز یک غزل عاشقانه میخوانم. یعنی همینجا هستن، همه فرزنداشم همینجا هستن. من این غزل برای اون میخوانم که استاد همیشه عاشق باشن. استاد من از همین تگ نشستم نگاه کردم، استاد شما خیلی واقعا جوان هستید. گفتم که شما خیلی آرام نگاه داشتید. اندر جوابی عشق تو مهر و وفا میبخشم. از باغ دامانی دلم یا سرخینا میبخشم. در خلوت شبها دیگر تنها نخواهم بودنت، چشمان خود را هدیه فردانما میبخشم. با لطف نیکوگر نظر سازی ز سر تا پای من، وانگه ز دکانی دلم سر تا به پا میبخشم. اگر صد گره افتاده است این عمر در بند دلت، هر چهارشنبه دلم مشکل کشا میبخشم. عنوانی نامی خوشت هرگز نآرم حرف بد، روز اگر ترکم کنی یک کف دعا میبخشم. استاد سلامت باشید. ما همین بدانه که ما شما را دوست میداریم، عاشقانه، خواهرانه، شاعرانه. کس بسیار نویسنده خوب هستم، ترجمان خوب هستم. من همین کتابی کاک پروژکت تو لی بلیه شما توفیق میکنم بعد از که ترجمه کنید. من وقتم کم، من پولش میتونم شما ساعت سال اون بینده و حتما من ترجمه میکنم استاد به پول. هم خیلی رایگان برای شما که ما شما را دوست میداریم. زنده باشید استاد. سلامت. حاضر نوا با انسامبل درمان بود. درمان با رقصش من یک رقصم تماشا کنید. تو مرمان تایار بشما محمد هم بیرون بعضی دیسکو هست، آخرش به چند صورتهای جامعات هست و چند فیلم ها در باره تفسیرهای من هست. میتونید تو دسترس کنید. تو بیرون همون چی هست.
سلامت باشید. استاد 100 ساله شهید بعد از آن پیر شهید. یک رحمت کلام سلامت باشید. خوش من میخوام اینجا رحمقل شریفوف ما همسال هستیم سرمه میشن من با سالهای زیاد در خجان خوندیم دیگر جا حاضر رکتور انستیتوت تکمیل اختصاص کارگران حفظ حقوق رحمت خواهش او با یک برادرم مرزا یوسف طاهری که شاعر هستند چندی کتاباشو برآمدگی هست شما برید هر تا یک گپ زنید. گپ بسیار مختصر منم گپ زدنی نبودم خیلی یکم سوالا که اومد رحمقل یک قشلاق ساختگی برای که مهنت آدم ها آباد میکنه وقتی که رفته بودم سنگلاخ بین گذری باد و ررس هست بعد من مصلحت دادم همون این تقریبا یک 20 سال 25 سال پیشتر سفیدار شدم من حاضر حدود یک 2-3 هزار درخت دارم یکی از آدم های بایترین هم گوید میشه چون که میوه درخت زمین همه چی هست آدم ها زمین میپود زمین کتی کار کردن برکن و منم یک خواجگی دیخونی اونجا شما دیدید 4 گکتار زمین کلی من آباد کردم من عموما نمیخواستم چیز کنم چون که میوهش دیگه آدم میبینند مثلا ما امروز آباد بکنیم باغ میسازیم و آینده نسل‌های دیگر خیلی یک از کاراشون بسیار من اکنون گپ زده نیستم و این پیش سرش کار بودگی داداره همون کس این بسیار آدمی بزرگ در مسکو تمام کرده که بود حاضر راقم کار میکنه یکی از اولین متخصصا که همین ساحه دیالوگ و نظم میدونن اون درون چگارابه که بسیار میدرد سراشد است رسانده کانه تیلا کارتگاه مرحبا رحمتی کنم در حقیقت ما با مناظر برابری خیش تاور بودم دوست چون رفیق جانی هستیم ما از خودی تایم و با هم میگردیم با هم کار میکنیم در یک جا من شکر کنم که همه که فرزندوی با ناموس و بهار در ملی توجیه زیادتر شد یک حقوی برای مادم در زمان استاد بنظر گفتم که ملازور چیل هنر دارم هنری چیلکمش همین که ما با استاد کلام برای این راهبری دانشکده تکنیک سازی کارمندان مقامات حفظ حقوق مقامات عدلی جمهوری ترکستان که من باعث راهبر در آنجا فعالیت می‌نمایم عموما ملازور تبریک کردگی دوستی گرامی قدر ملازور طاهری راهبری دانشکده تکنیک سازی کارمندان مقامات حفظ حقوق مقامات عدلی جمهوری ترکستان سالهای زیادی است که با شما همکاری سودبخش طرفین دارد زیرا که در مسئولیت‌های بلند براشین دانشجوی حقوقی کارمندان مقامات حفظ حقوق جمهوری شما چون علم شناختی شاهی تیپ پسیخولوگ به شنوندگان دست میده که ما این را خیلی خوب درک می‌نماییم از این جاست که شما را با 60مین سالگرد عمرتان تبریک مبارکباد نموده پیش از همه به شما سلامتی تنسیتی آبادی روزگار را تمنا نموده خواهان آن هستیم که در بنیاد دولت قومی مملکتمون سهم بازسازی خود را خواهید گذاشت مبارک باد زود روزتان ای برادر شب و روز دلافروزتان ای برادر بهار شصت کرده تقدیم شما را خداوند همه روزتان گردد چون این روزتان ای برادر دوستان عزیز همه شما را به این درگاه خیرات و حکمت و 60مین سالگرد برادری عزیزم خیر مقدم میگویم من سخن از جا گفتنی نیستم و از نام همدیارانی که هم در اینجا هستند از دیار پودخینی ناحیه عینی برای تبریکات این آمدن و گفتن که بیاید با دوست نسبی خودتان برادر را تبریک بگیم هم از آنهایی که با پاسخهای تلفنی گفتن من یک شعری که ایجاد کردم و همون را در سر شما خوانده میدم بر شست در آمدی و نفتادی به شست از کله خاکساری نافتادی به پست خواهم که به شست زم شود شستی دیگر ای کاش خدا نبینی هیچ روی شکست روی شکست برای آدمی نمیفهمیدی سالت سال نهنگ است غیرتت چون پلنگ است
بحر قوه مردم کریم تو ترنگ است. داروهای معمولات فیرول از زاک سنگ است. بلزمت شفای دل بنوشد مرد عاقل. چایهای تو بی‌بها بسط در باشد دوا. سحر سخنت روان بر تن بیمار چو جان. وجودت پر خاکساری است، روح از دل تو عاری است. شست کمالت آمد، آفتاب بخت برآمد. در کتاب رکوردها نام تو هم درآمد. بیزی فرزند پدر باز هم 100 سال دیگر. نگهبانت خدا باد، روح سینا مدد داد. نامت بود ملا ظهور، کنون گشت طبیب زور. تا جهان باشد باشی بحری وطن تو ضرور. میرزا یوسف در وصفت شعرک گفته بزور. مهمانان عزیزم شادی کنید و حضور. سلامت باشید. تشکر زیاد. سلام دوستان. اینجا از نام کسی که گفتنی باشد برای نگیرید. اینجا میرزا کنجش گفته آمده مولای زور گفته. من گفتم اینجا مولا نیست، من مولا ظهور. این از همونجا بودم و حاضر شعرشون دارم. بنو با نزاکت سخن نگفته نمیتوانستم، زیرا مولا ظهور خودشان اینجا ذکر کردن که مادرشان گفتن که گیل نوبه هست، یک کس یادم کردن، دست یک کس گرفتن. من هم سالهای اولی 90 بود، تماما گویا بیکار بودم، در هیچ جا کار نمیکردم. یک روز با مولا ظهور خوردم در کوچه، من پرسیدن که بهنیسا شما یکانجا با کار میکنید؟ من گفتم نه هیچ جا کار نمیکنم، دختری خانه بشته. بعد گفتن بیایید همین مجله ما با اون وقت مجله نداشتیم، یا داشتیم؟ مجله شفا تأسیس کردن. بعد در همین مجله چند سال همراه کار کردیم. واقعا من در این مجله برای من یک مکتبی زندگی بود، مکتبی حیات بود و من از مولا ظهور طاهری بسیار خصلت‌های عجیب انسانی آموختم. یکمش دل گشاد داشتن، چهره گشاد داشتن، بسیار سخاوتمند بودن در مسئله آنکه به هر کس کمک میرساندن، یاردم میکردن. بسیار صمیمی، انسان صمیمی هستند و زمینی هستند و همه وقت دستگیری میکنن. من در این مجله که همراه مولا ظهور طاهری کار میکردم، توسط این مجله با بسیار طبیبان جمهوری شناس شدم. اونها مقاله های خودشان رو می آوردن، ما تهیه می کردیم در مجله و همین مقاله ها، همین نوشته های طبیبان و بسیار دردها در اینجا من پرنشی و همین خیلی مولا ظهور طاهری پیش از من میخواهم که مادر بزرگش آنها، زیرا شما به دنیا همین که اول خیلی فرزند احتیاج دارن به اینکه فرزندی که مثلا وقتی به تمام دنیا رسیده است، فکر میکنم که این پسر ظهور شما و تن صحت خاطر جمع همه وقت خرسند باشید. ریاست کشاورزی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر توسنزاده از نام کل کشاورزان شهر به شما برای رسوندن یاری در بابت شفاوی دهقان شهر و به مناسبت 60 سالگی زادروزتان با افتخارنامه مذکور سرفراز گردانیده تمنای آن را دارم که در آینده نیز چنین تشبث ادامه یافته تمام قوای دانش خود را برای سالمی ملت روانه می نمایید. سلام تشکر. مرحبا تو خوب بودیم. مرحبا. محترم، من افتخار دارم
من اونجا در مطبوعات کار میکردم. ملا ظهور تست همون مقاله هاشون هنوز از همون دوره های پیش می آوردن تا که دسترسی دیگران کنن، خصوصا اویدی همین گیاه های شفا بخش. ثانیا در کنفرانس های علمی، در شب نشین های ایجادی ملا ظهور در روزهای لکتوران است، همراه دیگر دکتران، طبیبان، عالمان گروه اینها پیشتر می رفتند. حاضر افسوس که اون دوره های باید بیارید آدم در خجالت میماند، چون که اون شرایطی که پیش بود. من اینجا مرزا نعیمی نشستند، پروفسور، یکی از شخصیت های بزرگ دوستی رفیق معتبر ما این کس هستند. ثانیا ملا ظهور همیشه همراه همانها رفته در همون کنفرانس ها برآمد میکردند. این کس همین خصوصا در ولایت صبح میرفتند که در همه محاکمه های مسئله ها فعالان اشتراک کرده. به هر یک ملا ظهور در شخصی حلیم و نکوکار، دانشمند، همچون اکادمی مملکتی با ما دوست و ایران میرفتم. چند کتاب این کس رو من با اونجا بردم که وی رفیقا خیلی خرسند. این کس ارزوهای نیک میخواهد تا که جمعیت جمعیت رو فراموش نکرده. باز همیشه صادقانه خدمت کنم. تشکر زیاد. و درونش به $200 هم مونده. تشکر زیاد. رحمت. هر یک چیزی که گفتیم مهنت قطع کرده میشد. من شهادتنامه عضویت دوستان عزیز، ملا ظهور عزیز، ما معمولا شاعر و نویسنده ها به صاحبان کسبان دیگر متاسفانه بسیار وقت با بی‌اعتنایی مناسبت میکنیم. این سبب هم دارد چون که هر شاعر خودش یک شخصیتی فوق‌العاده از بچگیش حس میکنه. بنابر همین این چیز متاسفانه یک عمر در وجود همین گونه انسان ها ما شاعر و نویسندگان هست. اما من ایمانم بر آن است که کسب‌های دیگر، اختصاص‌های دیگر که از ادبیات هم خیلی منزلتی بلند دارند هستند و با ایمانی کامل من خب طبیبی، خب طبابت کردن مردم، دکتری، طبابت عالی‌ترین کسب بشریت است. از اون بلندتر چیزی نیست. بنابر همین من اون کسی را که دکتر است، طبیب است، از شاعر خیلی بلند میگذارم و هنگامی که این طبیب شاعر است ببینید که در اون حالت به این گونه آدم قیاس پیدا کرده نمیشه. زیرا دوستان عزیز، من به یگان خیلی خوش آمد به دوست عزیزم ملا ظهور این گپ را گفتم، نه برای اینکه روز 60 سالگی جشنشان است، برای اینکه این واقعیت است و دکتری حقیقی، طبیب حقیقی با اون درجه نازک می شود که تصور کنید که اینها به هر یک بیمار می میرند، به هر یک بیماری که اگر نجات داده نتوانند می میرند، ولی با وجود این در زنده هستند. این میدونید چه چیزی مشکل هست و متاسفانه نه همیشه نجات دادن هر انسان به یک انسان وابسته است. بسیار وقت از دارو وابسته است، از تکنیک، از دستگاهی وابسته است که اون آدم در اون لحظه باید نجات دهد. اگر زیر دستش اون چیز نباشد بهترین دکتر هم نجات داده نمیتواند. بنابراین این کسبی است که خب نظیر ندارد در دنیا و وقتی که دوست من ملا ظهور بر ضمن این کسبی که دارند باز شاعری میکنند، شعر مینویسند، من واقعا خب به این کس میگویم که احسن. خب من معذرت میخواهم که کمتر خب مصروف بودم، دیرتر آمدم، اما باورم است که از این سخنهای بلندتر در اینجا گفته شدند. بنابراین من دیگر تکرار نمیکنم. وقتی که به همین تالار در اومدم
خب همین چیزی که الان گفتم خب به خاطرم آمد. من همچون یک بیت در همین کتابی که میخواهم و ملا ظهور توفه کنم در همینجا نوشتم که به دوست عزیزم ملا ظهور طاهری، چون طبیب حاذق و مشفق بر بیمار میمیرم، تا که چون ملا ظهور طاهری عمر ابد گیرم. و شما عمر ابد میخواهید. شکر زیاد. سلامت باشید. دوستان عزیز، اینجا نویسنده زیاد هستن. بختیار مرتضوی چند مقاله اوچکا، نسیم رجبوف که مجدهی که انتظارش نبود درباره من یک کتاب نویسنده بودم. من که همه اینا گفتنی نیستم. اگر یکم کسی دیگه سخن گفتنی باشد، چون که وقتی ما تا ساعت 4 من در رسیه تربیه یافتگی کردم. اما روسا یک قانون داره، همون ساعت بود شد تمام جنباز کرد رفتم میگیرم. یکم کس سخن گفتنی باشد مرحمت، بعد دلتان نماند. خالمراد شریفوف برای که یکی از کهنسال‌ترین رفیقا، ما این کس که بسیار سفرها کردگی، حتی در اجا ماشینا در موندگی بود. به فکرم وقتی عبدالحمید صمد خوانی گرفتگی من شما استاد لایق ماشین تمام کردن فرهاد کردی. بسیار تشکر. دوستان در عرفیت میگویند که عمر انسان 9 ساعت‌ها 9 روزهایی که میگذرد، 9 سال‌هایی هم که میگذرد. عمر انسان اون لحظه ها، اون ساعت‌هایی که در خاطر میماند. من باوری دارم که این روز ایجادی، روز تولد برادر عزیز ما ملا ظهور طاهری، نه فقط در خاطر خودش، در خاطر همه این اشتراکچیان این محفل بسیار قشنگ و زیبا نقش می‌بندد. من پیش از ما تقریر می‌کردم که شما به همین یک مرتبه رسید، به این سال رسیدید که گفته می‌توانید ساعت‌ها گفته ایستادید و از اون کارهایی که شما انجام دادید در زندگی حالا ادا کرده نمی‌توانید. ما سال‌های زیاد در خوردکر بودن اینجا در رایان ورزاب در خانه اشتراکی جنگ بزرگ وطنی با اشتراک صدیق ظریف و یک چند موسیقیدهای دیگر پیران کوهستان ما خورده بودیم. من دوستان عزیز از نام موسیقیدها، از نام آنهایی که سال دیدن، از نام آنهایی که می‌دانند و یک از شیرین‌ترین آرزوهای آرزو میکنم، چون که انسان دارد زنده است نه با اون چیزی که حاضر دارد. انسان زنده است با اون چیزی که باید امید دارد. با از پگاه با همین روز زندگی شما انجام نمی آمد. من میخواهم که آینده زندگی که باز هم بسلناتر، باز هم بزرگتر، نه فقط این که ما همه دوستانی که ما از این افتخار کنیم. من فقط در بعضی معرکه ها همچون یک مدمی سالخورده میگن و ما فاتحت دعا کنید. من فقط گفتنی هستم که به دوزار، به دشمن خور، به دشمن و ناکس محتاج نشوید هیچ وقت. سلامت باشید. من گفتنی هستم که ملا ظهور طاهری نه فقط برای اون مضافاتی که تولد شدن و شدن افتخار هستند. بسیار من در بسیار وایها میبینم، در سفرها میبینم، میشنوم. ما همه وقت در جای باشیم فقط نیکی‌هایی که را شما افتخار کنیم. سلامت باشید. بار دیگر تبریک از ته دل. شکر زیاد. شما وعده دید که 100 سال میبینید پروگرام من دستگیری میکنم. همین پروگرام شما بود که من 85 سال دارم. من همه گفتنی بودم از روی مسئولیت‌های همین ملا ظهور همینا من رفتار کرده شدم، چون که اینها سال است که نشریه‌های چیزای گفتگو کردن، تشکیل کردن درباره درازعمری، درباره من همین چیزا اینا بسیار خدمت خود اینا با چشم کم نبینیم. ما باشد که ما همه وقت افتخار کنیم. سلامت باشید مادر عزیز. رحمت کلام سلامت باشید. در شب ایجادی من چیز اگر آسودنه بودی به دنیا
نبودی شور و شوقی سینه ما هزاران شکر گویم که بجوشی نمیخواهی در این عالم خاموشی هزاران شکر گویم که بجوشی نمیخواهی در این عالم خاموشی تو با درد و غمی خود زنده هستی درون سینه‌ام پاینده هستی تو دور از بغمی باشه دلی من فدای آدمی باشه دلی تو دور از بغمی باشه دلی من فدای آدمی باشه دلی من چرا این دل با یک رنگت نبینم یک ارمان و یک آهنگت نبینم چرا این قدر آخر به قراری با جانم دم بدم باقی گذاری چرا این قدر آخر به قراری با جانم دم بدم باقی گذاری بخشش عربی برای خوندن خیلی نوشوردی داریم رحمت سلامت دوستان عزیز همه تو با تشکر زیاد وقتی خود را رقم داشته آمدید اگر از سخنهای ما نگان بهره گرفتگی باشید ماه ایول مرحمت ماهی عینی یک برای 30 نفر من استراحتگاه ساختگی بیاید تا دم گیرید و ممکن 100 سالگی پدر من آنجا قید کنم قریب که همه شما من نظم میشناسم همین رک شدگی 2 ساعت راه مرحمت سلامت باشید تو برای کار همه تو عمر دراز بینید 100 سال برنامه مونید هیچ وقت روزی کم رو من نبینید تشکر میباشید یک دقیقه اینجا همتی هم باشد بینش این که از سرمحرری گازتی تیسور خرمومرود این که از هر روز تلویزیون ما یک جایی میبینید تو از تلویزیون پایتخت که بسیار آدم میگم هم تلویزیون پایتخت بفکرم تلویزیون شخصی شما بوده چون که هر بار اینو من دعوت میکنم من اینا بوده برآمد میکنم چون که تلویزیون عبیدالله برام جشن موضوع را اکثر و باقی را کار میکنم که سوری امروز پدردید کردید تا کم آمدید دوستان عزیز مولا ظهور طاهری افتخاری ما مردم تاجیک هستند و ما از صمیمیت این کس باید فخر کنیم زنده باشید تشکر رحمت سلامت داشتم
همکاران ما بسیار عالی همت هستند. دهقانانی که از گرد اطراف شهر دوشنبه ناحیه گرد اطراف محصولات خوب میبرند، اونها نیز از تمام جمهوری از تمام جمهوری میبرند یا که تاجیک مطلوبات میتونند دختر چشمی بد از روی تو دور دو غم اصل و نبین روی کمی شد دعای ما همین دایم ببینی در همین داخلی همین شعر هر چی که من در آرزوی و هر در همین هست برای همین چیز ملت بزرگ و شرفمند توضیح در قطار همه و نتایج اون کس نیست که اقتصاد دیپلمو گرفتگی باشد. وقتی که خارجی اعتراف میکنه چرا ما اعتراف کردن یاد نگیریم؟ اعتراف کردن کما که خصلت ما خاص نیست به فکر راست گفتم میگن در دوره زردشت میگن که سه نوع توابت بود. یکی نوع توابت سخن با سخن با دارو، سوم با جراحی. از همه بالا شمرده میشنن که هر سه زینه ملازور هر سه زینه را میدونن. زینه با بسیار بلد هستن. نباشد یک ما اعتراف که جان بیوده اعتراف نمیکرد. چیز مهمه که ملازور دارن این محبت اون کسر. نه محلات تقسیم شدن، نه واسه که دوست و دشمن شد. همیشه ملازور به همه کس مهربانی صمیمیت داشتن. حساب کردن که برای چی چندین بار روی زمین با زیاد شد با کم شد. و چی به حاضر حال فزودن است. برای که مهر نمیرسد، برای آسمان هم مهر لازم است. سیاره ما با یک جذب میگردد. مهر انسانی قطعی است. ولی مهر کم است. ملازور علم مهر هست. اگر همه ما مهر داشته باشیم، محبت داشته باشیم، روی نجات ما علمین است. ما دیگر روی نجات نداریم. ما اقلا برای خودمون، برای ملت همون باید، برای اطرافمون محبت زنده باشیم. بعضی ها هستن که از ملازور حسود هم میبرن. فیچر چه وقت کسب را چه کار کنیم؟ دوستان عزیز، استادا عزیز، همین برگرد چینی ها از 15-20 کس زیاد نبودن. یک تا تراکتور دارن که کبوت اکسکاواتور است. یک سمت 20 کس کار میکنن، دو سه تا همون چی میگن؟ بچه تمام راههای ما ساختن. یعنی هر روز میسازن. اگر یک تا همون لطا که ما مونیم از اون بالا تا 20 کس آوریم، 20 کس میزه، 20 کس دیگر میمونن، با کج میمونن. یکی همینا کس 30 کس هر روز اگر 50 متری ساختن در یک ماه در 10 روز 1 کیلومتر شد. ملازور هم بزرگترین سکه دارن، محنتکش هستن. هر روز زحمت میکشن، هر روز عذاب میکشن. ملت ما هم بار دیگر نجات میده. تلاشگری ما
برای که باید کاره آخرین ملت آروی هستیم. نجات ما غیر دست ما شکر که پرزیدنت دستش کس نیست. اگر خودم ما تلاش کنیم، خودم ما اگر تلاش نکنیم، خودم ما اگر بازی نکنیم، خودم ما هر روز کار نکنیم، پای نمیرسیم. زندگی ما مثل ملا ظهور همیشه ضرور بوده، ضرور هستن، ضرور مانده. میخوایم برای ملا ظهوری که بسیار برای زندگی ما برداریم. یک چیز گفتنی هستم. وقتش میخواستیم که خدا شوید. رحمتی دخترچه یک سم گذاشت، فرزند من گذاشت، چون که کتاب بود. صورتش پسرچه من معقول شد. خیر، گویم که غایبونه یک چیز گذاشت. سلامت باشید. هرچه اقسام گذاشتم، گویم پیش هستم. Привет, Гу. Привет, Гу. Пароль. Ма. Ма, джуге? زنده باد اون شخصی که برای خلق عزیزش 40 سال باز زحمت میکشد. فقط برای منفعتی مردم دیار و بیرون از دیار عزیز حتی این خیلی انسان های عزیز بسیار انگشت شمارند که من بها داده نمیتونم. بهای این کس خلق علاقه دادگی آمین به این کس راهی سفید با قله های امید که نیت های عالی دارند عملی گردند. نهاد قامتشون در باغ زمان پشت برگردند. آمین. و همه آمدگی ها دیدن شرط ادب نباشد. امروز چون دیگه سخن میتن استاد ارجمند ما شاعری بسیار توانای ما نمیتوان چند سخن گفت، ولی گفتن که استاد جورابک مرادov در این محفل باید اشتراک میکردند. با سبب های تکنیکی انشاءالله که می آیند در حضور دوستان سرودخوانی میکنند، اما چند فیته ثبت آوازشون در اینجا هست. از استاد اکای شریف جان خواهش میکنیم همه پشتی دایره شان یک بار بیایند، دایره را میگیرند. اینا حسد چی میبری ای سوز نظم بر حافظ، قبول خاطر و لطفی سخن خدا داد است. با خدا دادگان ستیزه مکن که خدا داده را خدا داده است. ما میخواهد که همیشه تحصیل خودش را از صمیم دل تبریک کند. من خالجانکای من، مادرای من، خواهرای من، هر یک خانگو، هر یک شاعری وقتی که به دست بلنگویک را میگیرد پس گپ زنیم گوش کنیم که همین معجزه ها، همین معتبرات چی سخن میگفته باشند. همین قدر سخنهای بهترین گفتن، همین قدر عالمانی بسیار هم معتبر آمدن. من بسیار سرفراز هستم که میخواهم اقلاً 50% ملت ما، 50% تاجیکستان به مانند ملا طاهر ظهوری ان همین انسان باشند. برای همین انسان، برای همین قدر محنت های این کس، اون چیزی که خدمت های این آدم کردگی اگر من میشدم باور کردید ممکن که خطا نکنم نام پیغمبری طبی میدادم. بعد ابوالعبد سینا امروز ملا طاهر ظهوری بودن هستن و میمونن. سلامت باشن. برای همین جربک آمدن. مرحمت جربک جان با سخن میتیم حاضر رو شما گوش کنید.
هنوز از آب جیهون که شنید رابطیم کرد مفتون برای حافظ و سعدی شیراز نموده تاجیکان آغوش خود صدا آید هنوز از آب جیهون که شیرین رادکیم کرد مفتون ابو سینا نمیدانیست جز که تا گوید علاجی در حاتم غزل‌های روانی جاودانه ماندن در عالم نشانه غزل‌های روانی جاودانه ماندن در عالم نشانه در بهارا غزل خان آمدیم از تاجیکستان و این بلبل در بهارا غزل خان آمدیم از تاجیکستان با افتخار هنرمند اتحاد شوروی استاد جرمه مراد یک کف خوبه دنیای من شب رود سینه سودای من شب چرا
دلم مفتونی بود انبرم شام بقدری هر نفر رسیدم میگذرد این عمر ایران هر نفس باید رسیدم چون دریا بگذرد این عمر انسان آدمان مردم رفتم دیگر خوردم رفتم هزارانی دیگر نبردم دیگرها مردم رفتم هزارانی دیگر نخورده بردم دیگرها از حسرت رفتم بیا جانا دل دنیای من شد نیم سودای من شد چرا زاد شد نیزد هم نشان جانی فردای من شد نشان جاویدی فردای من شد یارت باشم عاشقت که یارت باشم که یارت باشم عاشقت که یارت باشم آبی مای ملوشی من پیاله دارت باشم آبی مای ملوشی من پیاله دارت رفتم من چادر زده ششتم رفتم من چادر زده ششتم رسل کدی نیافتم خود را زده کشتم رسل کدی نیافتم یارت باشم عاشقت که زارت باشم یارت باشم عاشقت که زارت باشم آبی مای ملوشی من پیاله دارت باشم آبی مای ملوشی آمد کرد برو من آمد کرد خورشیدی تابانی از ملامتت کرد خورشیدی تابانی از ملامتت اما یارم یالله یالله شاید یالله شاید از شعرشان بوی شعر خواب هنر سرایندگیشان همون چیزی خواب است دوستان گرامی، برادر بزرگوارم مولا ظهور، من خودم را خیلی خوشبخت حساب میکنم که با خواست خدا در جشن 60 سالگی شما شرکت ورزیدم. شما یکی از فرزندان بزرگ زرافشان هستید. نام زرافشان از تاریخ تا به امروز به اهل علم و ادب معلوم است، لیکن این دریای شوخ تا به بحر ارر رفته نریخت.
با ثروت‌های بخارا پیوسته تمام شد. لیکن فرزندان زرافشان هر جا که خواستند رفتند، هر مرادی که در دل داشتند به مرادشان رسیدند. شما یکی از همین گونه فرزندان زرافشان هستید. از سخنتان هم زر می‌ریزد، از چهرهتان هم زر می‌ریزد، از پنجه هایتان هم زر می‌ریزد، زرهای شفابخش می‌ریزد. با طلا بیماران را طبابت میکنند. شما با سخنهای طلایی خودتان طبابت میکنید. در وقتش پیر حکیمان مشرق زمین ابوعلی ابن سینا گیاه‌های وطن خود را کلاسیفیکاسیا کرده بود، به گروه‌ها جدا کرده بود، به 99 گروه جدا کرده بود. شما کار همان پیر حکیمان مشرق زمین را دوام دادن، این تقسیماتتان بیهودود شده رفت. از 100 گذشت، شاید به هزارم رسیده باشد. گیاهشناسی مشهور هستید. آن کس که گیاهشناس باشد و دلشناس هم هست و دلشناسی مشهور هم هستید.
دوستان عزیز، مهمانان گرامی، بار دیگر از همه شما اظهار تشکر میکنیم برای آنهایی که با قدم خود محفل ما منور ساختند، آنهایی که در اطراف برادر عزیز ما اکای ملازور این معرکه آراستند، خدمت کردند. از همه شما تشکر میگویم، از آوازخوان‌ها و از آنهایی که امروز محفل ما با صدای خود با موسیقی خود گوارا ساختند، اظهار تشکر میگویم و در آخر میخواهیم اکای ملازور اندیشه‌های خود جنبست کنند. اکای عزیز شاکر زیاد شما بدید و همه اون خیش تبار دوستان رفیقان که اینجا حضور داشته تشکر زیاد. صد سالا شوید، روزی کما غم نبینید. سلامت باشید، خوش آمدید. چون وقت تنظیم است، از روی وقت ما مواخر رسید. شب بخیر، سلامت باشید. زور احمد